از صدات بلند نیست، راحتی، ریلکسی. آره صدام خوبه. اوکی عالی. پس من یه چای دیگه بزن شروع کنیم. بزن. بوتن سلام. چطوری؟ خوبم مرسی. خوبی؟ بله. راحت پیدا کردی؟ آره با اوبر اومدم. اوبر تسلا بود. خیلی. نو وی، جدی؟ آره. نه من سوار نشدم اوبر تسلا اینجا. آره من اصلا تسلا سوار نشده بودم. چطور بود؟ خیلی سموث و خوب و یه اسکرین خیلی بزرگ و یه چیزی که تسلا داره اینه که واقعا تجربه روش متفاوته. یعنی تو میتونی سوار همه ماشینا بشی، حتی میتونی سوار مکلارن هم بشی، ولی یه سوار ماشین برقی که میشی اصلا صدای انجین نداره. اون گاز که میخوای بدی پر نمیخواد بکنه، همونو میکنه دقیقاً. میره. اصلا خیلی اکسپریانس عجیبیه. حالا مثل این تسلا جدیده هم که دادن، پلید اس یه همچین چیزی مهم. اسمش، اون که دیگه اصلا چیز خیلی عجیب غریبیه. نه اصلا خیلی تکنولوژی جالبی داره. آره همین که میگی اصلا خیلی سموث صدا نمیده. بعد اون وسط تمام نشون میداد آدم داره رد میشه، ماشینا جلوشن، همه فکر کنم همه اطرافش کامراست. نمیدونم این چه جوریه. هم کامera داره هم کلی سنسور داره. آره خیلی جالب بود. آره. خیلی فکر کنم طرف اون که تسلا داشت با کت شلوار هم بود. یه کاری میکرد و اینا داشت از این ور میومد دیگه بذار یه اوبر بگیریم. خیلی از کسایی که اوبرن شغل فول تایمشون اوبر نیست، یا خیلی ها حتی برای مثلا حالا پارت تایم توری این کار رو انجام میدن، یا حتی خیلی برای اینکه حوصله‌شون سر نره. یعنی مثلا بخوان آدم جدید میت بکنن، میخوان جاهای جدید برن ببینن یه خبرها کجاست، این کارو میکنن. لزوما همه برای پولش این کارو نمیکنن. نه آره دقیقاً. حتی مثلا فود دلیوری و اینا، من یکی از الان باسم باش کار میکنیم اینا، میگفتش که من با دوچرخه میرم داونتاون ولی میزنم اوبر ایت واسه واک که مثلا مسیرهای 300-400 متری بهت میده. دوچرخه مثلا 1 کیلومتر 2 کیلومتر میده، این 300-400 متری میده دیگه. مثلا میتونم هر روز 3-4 ساعت میره فود دلیور میکنه با دوچرخه و اینا. پول خوبی هم در میاره واسه یه دانشجو. بالاخره میدونی یه پول بدی نیست. من آدم میشناسم میگه اگه واقعا خیلی 24 کار کنی، حالا 24 معنی که واقعا از صبح پاشی تا شب بری، واقعا 5-6 هزار دلار تو ماه میسازن. آره نه خیلی سیستم جالبیه. این قدرت میده به همه که یه ذره یه پولی در بیارن دیگه. حتما نباید بری شغل بگیری و چیز بکنی و اینا. ولی توش زش نبود، فقط همون یه دونه مانیتور کنسوله یا چی؟ خیلی سیمپله دیگه، خیلی سیمپل و ساده و ایناست ولی جالبه. من که خیلی خوشم اومد. استاک تسلا نداری؟ نه استاک چیز دارم، یه سری ETF که توش تسلا هم هست. یه ETFی به نام ARK Innovative Investment. بعد اون یکی از بزرگترین پوزیشناشون تسلاست. تو اصلا کلا چیکار می‌کنی بودن؟ من والا الان در حال حاضر تو کار ریال استیت هستم. خرید و فروش میکنیم. بعد پراپرتی داریم منیج میکنیم، رنتال پراپرتی، و پروژه های رنوویشن میکنیم. الان مثلا یه پروژه ساختمون 4 یونیتی رو داریم رنوویت میکنیم و از این کارا دیگه. همه چیزهای مختلف رنوویشن و ریال استیت و این چیزا. من یه مدت افتادم به چش خریدار دنبال خونه. البته دیگه نیستم الان. قیمت‌ها رو که دیدم و شاید برای 10 دقیقه چش خریدار داشتم. یه چرخی که تو مارکت زدم و یه قیمت‌ها رو اینا رو نگاه کردم. خب الان که میدین تورنتو فکر کنم یکی از جزو گرونترین ریال استیت های مارکت های دنیاست. حتی یه خبری من دیروز خوندم که از نیویورک و لس آنجلس هم حتی گرونتره ریال استیت مارکت تورنتو. و یه جورایی هم اتفاقی که الان داره میفته اینه که قبلا مثلا یه امیدی بود که کار بکنی، پول سیو بکنی، بعد از 7 سال 8 سال 9 سال هوم اونرشیپ و صاحب خونه شدن و اینا چیزی بود که قابل دسترس بود. ولی الان خبرها رو که دارم میخونم میبینم که دیگه هوم اونرشیپ یه جورایی دیگه حتی داره برای اونایی که خانواده‌هایی که هم زنه کار میکنه هم مرد کار میکنه دیگه داره از دسترس خارج میشه. و بعد قیمت‌ها هم الان یه خونه نقلیه دیتچ که به خونه به جای وصل نیست واسه خوش، یه هاوس به اصطلاح، الان مینیمم با 1.5 شروع میشه. یعنی تو میخوای بری نگاه بکنی ببینی خونه چنده، 1.5 میلیون دلاره و خیلی غیر منطقیه واقعا. میدونی کلا حالا مثلا
چقدر سیف کرده باشی؟ بگو $100,000 $200,000 سیف کردم دیگه. ولی خونه $1.5 میلیون، اونم نه خونه عجیب غریبی ها. اینه مثلا قبلا که میگفتن خونه $1,000,000 اینجوری مثلا یارو میگفت یارو میلیونره، میدونی؟ مثلا خونه خفن بود، استخر داشت، مثلا یه خونه خفنی بود، یه خونه $1,000,000. ولی الان میبینی که همین کاندوی من که من توشم که دارم اجاره میدم، که داری هم میبینیش دیگه، یعنی واقعا همین قده، همینه، رسیدی به پنجره، این تو هم که تخته. اینجا رو الان من میرم توی هاوس سیگما نگاه میکنم، همین خونه رو طبقه بالا رو گذاشته $880,000. همین یونیت طبقه بالا. وان بدروم پلاس دنه؟ نه وان بدرومه که اونم میبینی به سختی وان بدرومه، یه در کشوییه که با پارکینگ. ببین دیگه با پارکینگ، با استخر هم اگه بود باز 880 نمیارزید خدایی. آره نه خب پارکینگ مثلا یه 50-60 تا اضافه میشه دیگه بهش. ولی کلا آره خیلی قیمتا یه ذره الکی نجومی رفته بالا، یه ذره سخت میکنه دیگه واسه آدما که وارد مارکت بشن و اینا. حالا البته نمیم دولت الان این الکشن جدید که داره میاد، نمیدونم فالو میکنی یا نه، ترودو همین امروز اتفاقا یه هاوزینگ پلن خیلی اگریسیو به قول معروف داده بیرون که گفته که اگه من الکت بشم مثلا این کارا رو میکنم، که مثلا گفته دیگه بن کرده فورین بایرها رو، یعنی تا 2 سال هیچ فورین بایری نمیتونه خونه بخره. میگن که مثلا این لیبرال ها میگن که این فورین بایرها هستن که کسایی که کانادا زندگی نمیکنن، فقط صرفا میخوان اینجا خونه بخرن، درسته؟ آره ببین 2 تا چیز هست، یکی فورین بایره که طرف اصلا سیتیزن نیست، خب مثل لندلورد من لندلوردم و تا حالا صاحب خونم و من فکر کنم تا حالا ندیدمش، یه ریال استیت ایجنت اومده برای من اینجا رو گرفته، فکر کنم خودش هم تا حالا نیومده. آره اون خب الان یه قانونی هست که 15% باید تکس بدی. ولی یه مشکل اصلی، یعنی مشکل که یه چیزی که اصلیه تو تورنتو فورین کپیتاله، میدونی؟ یعنی این نصف این چینیا، هندیا، ایرانیا، راشنا یا همه این فورینایی که میان ریال استیت میخرن تو تورنتو اکثرا بچه‌شون کسی اینجا داره درس میخونه یا داره کار میکنه، یعنی در واقع اون کپیتالی که اینا میارن، مثلا $200,000-300,000 که میاری واسه داون پیمنت، در واقع اونجا طرف تکس فری ساخته این پولو، میدونی؟ به الان میاره اینجا خب راحت $300. ولی مثلا فرض کن اینجا تو تورنتو تو بخوای $300,000 افتر تکس سیو بکنی واسه یه خونه مثلا 1,000,000 با کلوزینگ کاست و فلان و اینا، میشه 300 تا دیگه. مثلا فرض کن یه خیلی سخت طول میکشه دیگه تو با لیوینگ کاست و اینا، واسه همین خیلی سخته. اینا خیلی میخوان مثلا استاپ کنن فورین بایر رو، ولی سخت نمیتونن، چون یه چیزی که واقعا بخوان استاپ کنن فورین کپیتاله، اون پولی که داره میاد. حالا ولی دارن میگن 2 سال اونو ما نمیخوایم، نمیذاره کسی بخره، که به احتمال زیاد اون مارکت یه ذره ممکنه شاک بهش بده. بعدم دیگه داره میگه که فلیپینگ، مثلا سپیکولیتیو فلیپینگ رو میخوان خیلی هارش تکس بذارن روش. خب بذار یه بایو ریز از این که چه اتفاقی تورنتو داره میفته بدیم. اینه که الان قیمت خونه ها خیلی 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 بالاست به صورت فوق العاده غیر منطقی، تو کانادایی که خیلی جای بزرگی هم هست، یعنی زمین و لند و اینا زیاد داره. ولی دلیل اصلیش اینه که دیمند خیلی زیاده، تقاضا خیلی زیاده، همه میخوان خونه بخرن، همه میخوان بیان کانادا، همه میخوان خونه های هاوس بخرن و خیلی از کاندو میخوان بیان بیرون دیگه. این کاندوها شبیه واقعا انزه جعبه کفشه، یا به قول مامان من به من میگه تو لونه سگ زندگی میکنی. ولی تقاضا خیلی زیاده، عرضه اصلا نیست، یعنی خونه نیست واقعا. سر کووید و اینا هم که اصلا ساخت ساز خونه هم کم شده و من الان خودم شخصا به عنوان کسی که مثلا داونتاون کور دارم زندگی میکنم، که اینجا معمولا طراحی شده بوده برای آفیس و تمام جوونا میخواستن کار بکنن و قرار بود برای کار کردن بیای اینجا و قرار بود نزدیک آفیست باشی، و خونه فقط معناش یه جایی که شب قرار بود بخوابی باشه. دقیقاً. یعنی قرار بود بری سر کار و بیای و اینا، و بعد قرار بود فقط اینجا بخوابی. بعد یواش یواش کووید هم شد و دیگه همه کمپانی ریموت شدن و همه شروع کردن از خونه کار کردن، خیلی افتادن دنبال خونه بزرگتر و هوم آفیس و جایی که برای کار کردن داشته باشن. خیلی دیگه شروع کردن از داونتاون رفتن و دنبال خونه، قیمت خونه ها رفت بالا و الان به شدت قیمت خونه بالا، خونه نیست. و جالبیش اینه که مثلا من
خونه ها رو که تو مارکت دارم نگاه میکنم، مثلا اونایی که چشم روش انداخته بودم مثلا گوشه بود 1,300، یهو میبینم 1,700 مثلا میره، میدونی، حالا 1,600 1,700، یعنی واقعا 300 400 هزار دلار 200 هزار دلار اوور اسکینگ پرایس دارن خونه ها رو میخرن. این نمیدونم تو الان مارکت طبیعی میبینی چی میبینی؟ ببین اسکینگ پرایس در واقع نیست، این ستارتینگ پرایسه. خب مثلا میگم تو وقتی که تو میری اون ایریا رو نگاه میکنی، خب مثلا خونه همه فروخته شده 1,600,000 1,700,000 و یهو ایجنت میاد میذاره 1,300,000. خب تو یعنی یه کسی که مثلا یه بایری که مثلا داره نگاه میکنه، خب obviously میدونی که این طرف فقط میخواد به یه حالت بیدینگ وار درست بکنه دیگه، میدونی که مثلا این ستارتینگ پرایس رو گذاشته و این خب یه مقدار این همین باز دوباره این سر برگردیم به الکشن، همین جریان این بیدینگ وار یه مسئله که خیلیا الکی پول خرج میکنن سر یه سر همین بیدینگ وار، حالا میخوان این بلایند بیدینگ وار رو قطعش کنن که مثلا هر کی قیمت میذاره بقیه بدونن که چقدر گذاشتن، که مثلا حداقل طرف پول قیمتشو پول مثلا قیمت فر بذاره همون اول. ولی کلا این ریال استیت مارکت خب خیلی دلایل، یکی همین دلیلی که گفتیه که تقاضا و یعنی دیمند و سپلای واقعا ریشوش خیلی کمه. یکی دیگه این که کلا سیستم اقتصادی کانادا رو نگاه بکنی که خیلی شبیه به کانادا آمریکاست، اینترست ریت خب خیلی پایینه، میدونی باروینگ کاست کمه، ولی خب قیمت خونه از اونور خیلی بالاست. آره دیگه همین این خب باروینگ کاست چیز میشه، آدما نمیان بگن اوکی این قیمت خونه 1,700,000، میان نگاه میکنن میگن من مانتلی پیمنت هم چقدره. میدونی تو مثلا وقتی که مورگیجی که مثلا بگیری با 1.7% مثلا یه خونه 1,700,000 مانتلی پیمنتش اندازه اینه که مثلا بیا یه خونه 600,000 دلاری بگیری با مثلا اینترست ریت 4.5. حالا مثلا دارم میگم، یعنی دارم میگم که اون خیلی تاثیر گذاشته. خب و یه چیز دیگه هم این که کلا مردم ریتایر نمیخوام بشن. نه آخه دیگه اون حالت سیستمی که با پول تو سریع خونه رو پیاف بکنی اینا اصلا دیگه اون نیست دیگه، اون منتالیتی. تا زمان مرگت خونه تو هنوز پیاف نکردی. آره دیگه تو یه ماهانه یه پولی میدی و حالا خونه رو داری تا وقتی که هم که بخوای بمیری به قول معروف یه 3-4 دفعه این خونه رو عوض کردی، یه جای دیگه خریدی و کلا دیگه با دت پول تو این وضعیت سیستم چیز اقتصادی باید با قرض گرفتن پول دار شد. یعنی یه سیستمیه که الان خیلی‌ها میگن حتما استفاده کنین از این low interest rate environment، میدونی اینترست ریت پایینه، بعد کلا خیلی پول اومده تو سیستم، کلا ارزش پول یه ذره کم شده، میدونی، یعنی اینا همه خیلی تاثیر میذاره. به علاوه بر این که همین سپلای دیمند، به علاوه بر این که تورنتو سیستم دولتش انقدر سیستم بیاکراسی داره، خویه مثلا فرض کن تو یه دیولپر میخواد یه خونه بسازه یا یه ساب دیویژن بسازه، از وقتی که مثلا یه زمین میخره تا خونه ساخته میشه تقریبا نزدیک 7-8 سال طول میکشه. خب و اینا مثلا از 10 سال پیش همه اومدن گفتن بابا جمعیت تو مثلا داری سالی 200,000 نفر 300,000 نفر دارن میان کانادا، از اون مثلا نصفش 1/3 دارن میان تورنتو. خب مثلا دولت فدرال میاد میگه اوکی مثلا 300,000 نفر میان و نمیاد با مونیسیپالیتی ها چک بکنه میگه آقا مثلا شما مثلا اینقدر هاوزینگ دارین که ما داریم این همه آدم میاریم. و اونا هم با اون سیستم 200 سال پیش که مثلا استافای سیتی آف تورنتو نمیدونم تا حالا باشون دیل کردی یا نه، ولی خب اونا هم مثلا جست جاب خیلی مهم نیست، با 8 ساعت 4.5 میره، یعنی یه ذره پروسس طول میکشه تا یه پروژه اپروو بشه تا ساخته بشه، مثلا شد 7 سال. خب تو فرض کن اینقدر طول بکشه، یعنی اینقدر خیلی سخته بتونی ساپلای اضافه بکنی به 7 سال چی طول میکشه تا بخوای مثلا فرض کن تو بخوای کاندو بخوای بسازی؟ یه کاندو مثلا بخوای بسازی، نه که یه هاوس. نه ولی هاوس هم مثلا تو بخوای بسازی معمولا 2-3 سال طول میکشه. تو وقتی که یه زمین رو میگیری تا بخوای یه خونه مثلا فرض کن کاستوم هوم بسازی، انقدر به ماینر وریانت بهت میزنن که نمیدونم هایتش انقدر رفته بالا، ست بکش اینجوریه، تو باید بری کامیتی اف ادجاستمنت، میری کامیتی اف ادجاستمنت، یه مش همسایه‌ها میان چیز میکنن، میگن که آقا نه من این سایه میندازه خونه من، اون اینجوری میکنه اون اونجوری میکنه، و بعد بری پلنر بگیری، اگه ببری که بردی بعد میتونی بیلدینگ پرمیت بگیری و بسازی، اگه نبری بعد بری باز دوباره اپیل بکنی
که یعنی اونم پروسسش خیلی طول میکشه و خیلی گرون در میاد. کلا خونه ساختن اینجا کلا خیلی گرونه و نصفش هم به خاطر همین پرمیتینگ کاست و این چیزا هست. و مثلا یه دلیل اصلی، یعنی اصلی نه، یکی از دلایل دیگه که قیمت خونه خیلی بالاست به خاطر اینکه ریپلیسمنت کاستش خیلی بالاست. همه چی مسائل ساختمانی گرون شده و این پرمیتینگ خیلی قیمتاش رفته بالا. کلا خیلی همه چیز به هم دست داده. خب پس مارکت رو اینجوری کرده. پس چرا امریکا اینقدر ارزونه؟ یعنی خونه‌ای که تو واقعا تو امریکا با 300 400 500 600 هزار دلار واقعا میتونی هاوس مشتی بخری. اینجا به اصطلاح توفم به نمیندازن واقعا با 600 700 هزار دلار. میگم وقتی کاندوی من اینجا یه خونه‌ای که واقعا اندازه جعبه کفشه، فکر می‌کنم 550 اسکوئر فیت 550 اسکوئر فیت اینطوراست، 880 هزار دلار گذاشتنش برای فروش. دیگه مثلا قیمت چیزو ببین چقدره. آره ببین آمریکا هم این 16 ماه اخیر تو پندمیک خیلی یهو قیمت خونه ها رشد کرد. همون سیستم اینجا خونه های خارج از شهر خیلی قیمتش رشد کرد. حالا مثلا اینجا 25-30% رشد کرد، اونجا مثلا 12% رشد کرد. به خاطر اینکه اول مثلا تو شهرهای آمریکا اونقدر آدم جدید خیلی نمیاد، به غیر از مثلا 2-3 تا مثلا آستین و میامی و اینا که خیلی اینفلو ایمیگرانت داره. بقیه مثلا شهرهای آمریکا واقعا خیلی مثل اینجا نیست که مثلا سالیانه 100,000 نفر بیان، میدونی. بعدم یه ذره بازتر و اینجا مثلا یه دلیل دیگه که باز دوباره خیلی همه چی سختیه، یه چیزی هست به نام گرین بلت اکت که شمال تورنتو مثلا کل آنتریو، شمال آنتریو یه مناطق سبز داره که اینا مثلا 10-15 سال پیش دولت لیبرال تو اون موقع که پروینس بود گفتش که شما هیچی نمیتونین اینجا بسازین. خب و در واقع GTA سادرن GTA رو مثلا فرض کن از بومنویل آشوا بگیر تا اینور بیا تا نایگرا فالز، شد یه حالت آیلند که این ورش لیک آنتریوس، بالاش هم این گرین بلته، یعنی یه حالت کمربند سبز که اجازه نمیده هیچ کی بسازه و همه دیگه فقط باید تو این کمربنده بسازن خونه. و اینو باز دوباره میگم، باز دوباره ساپلای رو یه ذره ریستریکت کرد. من یه جای خوندم که همین داستانی که تو داری میگی یکی از دلایلی که ساپلای یا عرضه کمه، حالا جدا از بحث این که کووید بود و ساخت و ساز کم شده بود و اینا، ولی از یه طرف دیگه من یه مقاله خوندم که چون اینجا خیلی زونینگ داره و به قول تو دفتر دستک و کاغذبازی زیاده و کار اداریش بالاست، یه جورایی من این آرتیکلی که خوندم اینجوری بود که یه جورایی هم کانادا از قصد خیلی دوست نداره که مثلا ساخت و ساز و اینا زیاد بشه، یعنی از قصد زونینگ‌ها رو طوری نگه داشته که ساخت و ساز اونقدی نباشه که قیمت‌ها هم واقعا برسه به بالا. این به نظرت یه همچین چیزی صحت داره؟ ببین کل مثلا کانستراکشن، ساخت و ساز اینداستری کانستراکشن و ریل استیت و ترانزکشن های ریل استیت بین ایجنت ها و بروکرج ها رو بگیری با مثلا رنوویشن ها نزدیک 50% از جی دی پی کانادا است. خب سیاستمداره خیلی باید جرأت داشته باشه که بیاد یه کاری بکنه که قیمت خونه ها یا بیاد پایین، چون یهو جی دی پی شون میاد پایین. میدونی چی میگم؟ و این خیلی اینا هم یه مقدار یه پوزیشنی گرفتن که اوکی ما چیکار کنیم، مثلا اینو ما الان یه کاری بکنیم که قیمت ها بیاد پایین، خب یهو نظر اقتصادی افت میکنه. خب ولی تعداد برن رو والیوم دیگه، تعداد بیشتر آدمی بردارن بیارن. مثلا من الان نمیتونم، من الان به خاطر این شاید واقعا کانادا رو ترک کنم، زورم نمیرسه. میدونی، یعنی من زورم به تورنتو نمیرسه. من اصلا میدونی آرگومنت من خیلی خنده است، مال من اینجوری شده. من آخه اولا که خب خیلی سالم اینجام، میدونی مثلا من خیلی سال اینجام که 12 سال پیش اومدم، از این 12 سال 6 7 سالش واقعا خودم نبودم. ولی منتهای مراتب مثلا منی که الان دیگه مثلا این همه سال کار کردم و حالا دنبال خونه خریدن به شکل فامیلی و اینا هم نیستم، فقط ترجیح میدم یکم آپگرید کنم محل زندگیمو، از این حالت دانشجویی بودن و خونه مثلا کوچولو مجردی استایل و اینا بری به یه هاوس فامیلی توره، حالا مثلا منطقی تر. بعد میای داونتاون تورنتو رو که دیگه تقریبا همه اینجان، چون واقعا کل تورنتو هم همین یه تیکه داونتاونش و ایناست، میای میبینی اینجا که خب خیلی واقعا اصلا غیر منطقیه. همه میان بهت میگن بیا برو بالا، بیا برو نیو مارکت و نمیدونم مثلا آرورا و آفرین برو اونجا. میری اونجا رو نگاه میکنی میبینی اصلا یه جای فوق العاده مثلا این میدل اف نوور و رندوم و زمستونای سرد و خبری نیست و بر بیابونه و اینا.
با خود فکر میکنی که من 700,000 کیلومتر کوبیدم از ایران پاشدم اومدم تورنتو که حالا بکوبم برم یه جای این میدل آف نوور. کانادا هم که اصلا کلا گرون، هواش هم که سرد، چیزی برای آفر دادن نداره واقعا، یعنی گرونه، هواش هم سرده، خیلی چیز جذابیتی نداره اصلا. چرا برم نیو مارکت؟ بعد همینجوری که یواش یواش داری فکر میکنی که خونه کجا بخرم، تورنتو که نمیشه، برم بالا، میری بالا، بعد یواش یواش میگی که اصلا چرا کانادا، برم خب مکزیک، اصلا برم تایلند. میدونی یعنی مثلا مال من خیلی خنده داره. این داستان من اینه که من خودمو لیمیت نکردم، حالا به خاطر این داستانی که ریموت داری کار میکنی و نمیدونم این کارا رو داری میکنی، ولی منتهای مراتب از این که مثلا خونمو آپگرید کنم، مثلا یکم خونمو بزرگتر بکنم، یهو میرسم به این که از کانادا برم. میدونی یعنی اصلا سر و ته نداره، به خاطر اینکه واقعا زور آدم نمیرسه. بعد اصلا دلت هم نمیکشه. یعنی خونه هایی که مثلا میری میبینی، حالا ملت فکر میکنن مثلا داری میگه $700,000، من میدونم دیگه، الان من نصف شنونده ها دارن گوش میکنن فکر میکنن مثلا الان من و تو مثلا خیلی مایه داریم راجع به خونه $1 میلیون 1.5 میلیون حرف بزنیم، ولی واقعا نیست. یعنی خونه کوچولوئه، یعنی یه خونه بخوای بخری، یعنی اصلا هر خونه‌ای بخوای بخری واقعا قیمتاش الان اینه. یعنی خونه 400 500 $6,000 نمیدونم مثلا هست یا نه. داریم خونه 400 500 $6,000 تو 40 50 60 کیلومتری تورنتو؟ نه. آره. حتی کاندو هم نداریم حتی، چه برسه به اینکه آره کاندو که اصلا تورنتو زیر 500 واقعا چیزی گیرت نمیاد. یعنی اگرم گیرت بیاد خیلی اصلا خوب نیست. پس یه آرگومنتی که من توی این مقاله که داشتم میخوندم داده بود، یه سریایی که آرزوی خونه دار شدن و داشتن دیگه مثل به نتیجه رسیدن که یا باید از آنتاریو برن، یعنی از تورنتو هم نه، از آنتاریو باید برن، یا اینکه باید دیگه رویای خونه دار شدن رو به گور ببرن دیگه، باید تا ابد رنت بدن. گرچه بماند که من خودمم با خرید خونه میونه خوبی ندارم یعنی درسته که خرید خونه جزء یکی از اینوستمنت‌های بزرگ زندگی خیلی آدماست، یعنی یا بحث استاک که خیلی بالا پایین داره و خیلی بلدی میخواد و خیلی حساب کتاب نداره، یا خونه که سیف و توش داری زندگی میکنه میره بالاتر. ولی من از این که یهو خودم رو بندازم توی یه قرض $1 میلیون هم، میدونی الان رضایتم خیلی بالاتر از نظر ذهنی، دارم اجاره میدم، آرگومنت هم این است که اجاره میدی پولت داره میره، which I disagree to some extent. ولی راحتم، سبکم، هر تصمیم بخوام بگیرم میتونم راحت انجام بدم. ولی احساس میکنم مادامی که برم به خونه خریدن فکر کنم و یهو برم به بانک $1.5 میلیون بدهکار بشم، احساس میکنم که دیگه نمیتونم تکون بخورم، سنگین میشم. میدونی برای تصمیم گیری تو سخت میکنه. آخه خیلی‌ها بهت میگن نه بابا از چی میترسی، هر موقع خواستی میفروشی میری. ولی خب از یه طرف هم اون فکر تو سنگین میکنه دیگه. میدونی حالا من نمیدونم تو الان خودت اینجا خریدی که کارشی؟ آره من خیلی وقت پیش میگم تو این کار بودم و کارهای مثلا اینوستمنت و اینا رو شانس آوردیم، مثلا واقعا زود شروع کردیم. خب آره خریدم، ولی میفهمم چی چه میگی. سالی؟ من اولین خونه که گرفتم کی بود؟ 2012. اوکی خب ببین همین آفرین. آخه فرق قیمت خونه ها اینطوریه که خونه ای که 2018 2019 الان بوده $700,000 الان تو 2021 شده 1.7 1.8 میدونی. یعنی 2 برابر یا حتی 3 برابر شده. یعنی مثلا من خودم حالا یه خوبی که کانادا داره، حالا این البته جدیده، ما خودمون چون یکی از استارتاپمون رتبین بود دیگه، تو ریل استیت بود و خونه میفروختیم و اینا. تو اون بازه زمانی که ما رتبین رو داشتیم، ترپ همین تورنتو ریل استیت بورد اومد اون قانون کامپتیشن بیرو اومد گفتش که آقا دیگه فقط MLS نمیتونه باشه که همه API رو باز میکنیم، همه اکسس دارن که بتونن قیمتا رو ببینن، اینفورمیشن خونه ها رو ببینن. چون قبلا فقط یکی دلیل ریل استیت ایجنت شدن این بود اکسس پیدا کردن به اون MLS بود. بعد الان اتفاقی که افتاده اینه که تو خیلی راحت، حالا ای کاش تو ایران هم یه همچین چیزی بود، یعنی مثلا تو قشنگ میتونی لاگین بکنی، ترانسپرنسی اطلاعات بالاست، شفافیت اطلاع بالاست، یعنی تو میتونی از زمان خرید خونه قیمت‌های فروش رفته‌شو ببینی، اگر اینسپکشنی داشته ببینی، همه اینا رو ببینی. منتهای مراتب مثلا من خودم میرم خونه رو میبینم، مثلا خودم دارم میبینم، مثلا خونه‌ای که خوشم اومده رو میرم نگاه میکنم، بعد میرم سری قیمت خرید خود یارو رو نگاه میکنم، میبینم یارو 4 5 سال پیش خونه رو خریده مثلا $800,000 یهو گذاشته 1.300، واقعا تو کتم نمیره. میدونی یعنی یه جورایی هم اینجوریه که عجب نامردیه، یعنی فقط میخواد با 2 سال 3 سال قیمت خونه 2 برابر. ولی خب از یه طرفم میدونی که دیگه قیمتش پایینم نمیاد. میدونی نمیدونم یه حالت خیلی عجیبیه. یعنی از اینا
ما بچه دهه 60 ها خوردیم توی اینکه به هر چی به ما میرسه دیگه نیست، دیگه نمیشه. آره میدونی نه یعنی خیلی مشکل واقعا بزرگیه الان این چیزایی که میگی، یعنی مشکل واقعیه و خیلی حالا آدما هم دارن سعی میکنن کاری بکنن، ولی انقدر سیستمش این همه چیز به هم ربط داره و میدونی به اقتصاد و به وضعیت و به دولت و به سیاستمدارا و به وضعیت بانکی و اینا، انقدر اینا پیچیده است و بوده و اینا هی کاری نکردن، الان واقعا خیلی سخت شده که بتونی مثلا یه ذره برگردیش. حالا ولی میگم یه سری کارا دارن میکنن واسه فرست تایم واسه اون کسایی که همون فرست تایم هوم بایر، همون کسایی که اولین خونه‌شونه. من دارم فکر می‌کنم تایتل این پادکست رو بزنیم خرید خونه در کانادا. خب چون مطمئنم خیلی‌ها دارن سرچ، خودم نمونهش خودم هی دارم میزنم مثلا باینگ هوم این تورانتو، خیلی مسلماً احتمالاً به فارسی دارن سرچ میکنن خرید خانه در کانادا و اینا. به نظرم بد نیست یکم، حالا چون اصلا با این ریال استیت و اینا شروع کردیم. هوتن تو الان با توجه به این حرفایی که زدیم و اینا و شرایطی که الان تورنتو داره، تو مثلا خرید خونه تو این شرایط تو الان پیشنهاد میدی؟ ببین اگر بخوای لانگ ترم فکر بکنی، یعنی طولانی مدت خرید خونه، خب سرمایه‌گذاری خوبیه، میدونی، چون تو مدت 5 ساله 10 ساله تو همیشه هیچ وقت نمیبازی از خرید خونه. حالا الان یه مقدار قیمت ها ممکنه بالا باشه، ولی اونقدرها هم من فکر نمی کنم بخواد بیاد پایین که بگی حالا مثلا من وایسم صبر کنم قیمت مثلا 15% 20% میاد پایین. احتمالش خیلی کمه. خب الان یه نیوکامری که تازه داره پا میشه میاد کانادا چیکار باید بکنه؟ واقعا با این قیمتا باید خونه بخره؟ ببین یه کاری که من خیلی به خیلی ها مثلا پیشنهاد میکنم اینه که یه خونه‌ای بخر که میتونی. حتما نباید مثلا تورنتو باشه، حتما نباید یه خونه دیتچ باشه. بابا کلا کانادا آلردی مهاجرت کردی و از همه دوستا و دنیا جدا شدی، کلا 4-5 تا آدم دیگه هم بیشتر نمیشناسی دور و برت. همین دارم بکوبی بری وسط این میدل اف نوور، آخه چه فایده داره؟ نه میگیری خونه رو بعد اجارهش میدی. یعنی اینوستمنت کاملا. آره به عنوان خودت مثلا باز باید بری رنت کنی. آره اوکیه، میدونی تو میخوای در واقع اون سرمایه گذاریه رو بکنی و به قول معروف اکویتی بسازی دیگه، چون تو هر ماه به غیر از این که تو قیمت خونه داره میره بالا، تو هم داری از مورگج تو پولشو میدی. خب یعنی تو مثلا نگاه بکنی یهو بعد از 5 سال یهو میبینی مثلا 100 تا از خونه از مورگج رو دادی. اگه مثلا یه اجاره هم داری میکنی، یکی هم داره پول اجارت رو میده و مثلا فرض کن 5-6% هم سالیانه بره بالا، خب یهو مثلا خیلی جمع بکنی مثلا میبینی خیلی خوب پول توش ساختی. بعد میتونی مثلا بعد از یه مدت اون خونه‌ای که به عنوان سرمایه‌گذاری خریدی رو بفروشی، بعد بیای مثلا یه خونه دیگه بخری که خودت توش موو حالا کنی. من این مدتی که افتاده بودم دنبال خرید خونه و اینا، داشتم سری مثلا تحقیق میکردم و اینا، مثلا زده بودن که واقعا هم مثلا خونه خریدن هم اینجوری نیست که حتی اگرم پول خوبم داشته باشی اولش بری خونه ای رویایی تو باید بخری و اینا. مثلا یه سیستمی مثل که اینطوری داره که تو اول یه خونه کوچیک میخری، معمولا خونه مثلا 2 خوابه اینطوری میخری، بعد اونو ایکویتیشو که مثلا پولشو در آوردی و اینا کلاترال میکنی، خونه سومو میخری، خونه سوم میری 3 خوابه میخری. اصلا مثلا معمولا اینجوری که خونه اولتون 3 خوابه نخرید که یه بتونی برای خودت جا باز بکنی که بذاری. بعد اصلا همون داستان پول میاره است. دقیقاً. یعنی خونه ای اولی که میخری دومی رو اصلا اتوماتیک باید بخری انگار، بعد سومی رو میخری و بعد دیگه شروع میکنی پورتفولیو ساختن. الان تو ولی تو باید تو مارکت باشی، یعنی به قول خودت که داری میخرین و میفروشین و اینا، پس یعنی تو هم مارکت بایر رو داری میبینی هم مارکت سلر رو داری میبینی یه جورایی. آره. بعد چیکار هم میکنین؟ رینوویت هم میکنین این وسط مسطا یا؟ آره ببین من مثلا به غیر از این که مثلا کمک میکنم به خریدار و فروشنده، ما خودمون مثلا با پارتنرامون خونه میگیریم، خونه‌های اینجا بهش میگن مالتی فامیلی، مثلا یه خونه‌ای که مثلا 4 تا یونیت مختلفه که اونو ما میگیریم، بعد توشو درست میکنیم، رنوویتش میکنیم، بعد اونا رو اجاره میدیم مثلا به 4 تا خانواده مختلف. حالا 4 تا 3 تا 2 تا 5 تا دیگه بستگی به سایز خونه داره. من مثلا فوکسم رو اونم هست، یعنی من کلا فوکس اصلیم تو اینوستمنت، یعنی حتی آدمایی هم خریدارایی هم که با هم کار میکنن به غیر از اینکه خیلی هاشون مثلا فرست تایم هوم بایر هستن، خیلی هاشون هم اینوستورن، چون
من خودم همین از اولش اینوستور بودم، واسه همین فوکس میکنم رو اون مارکت. ولی ریل استیت ایجنت نیستی یا هستی؟ ریال استیت ایجنت هم خب هستم. آره. خونه واسه ما نداری بفروشی؟ یعنی خونه خوب واسه ما پیدا نمی‌کنی؟ آره میگم شاید مثلا اون ایدیایی که مثلا یه خونه ای همینجوری فقط بگیری که داشته باشی که بعد اجارش بدی، بعد از یه مدتی اکویتی بسازی، شاید اون روش خیلی خوبی باشه. آخه خنده داریش اینه که ما از اول دنبال یه خونه بودیم که لایف استایلمون رو آپگرید بکنیم، حالا یه پول اضافه هم باید بدیم یه چیز بخریم برای سرمایه گذاری، بعد دوباره بریم اجاره کنیم. آره میگم خیلی بد نیست. تو مثلا تو وقتی که خونه رو اجاره میکنی خب خیلی میتونی راید آف بکنی واسه مالیات و اینا دیگه. میدونی مثلا مقدار اجاره خونه تو میتونی بزنی، مثلا نمیدونم الان تو مثلا تکس تو اینا رو پر میکنی که بیزینس خودت هم داری، میزنی اجاره خونه تو میزنی واسه آره. کاست زندگیت. خب این مثلا این خونه خریدن رو همشو نمیتونی بزنی، تو فقط یه ذره از اون اینترستی که داری به مورگیج میدی رو میزنی. تو مثلا میگم فرض کن یه خونه میخری، اینو اجاره میدی. آره اکویتی خودت مال خودت اون هنوز. آره نه یعنی میگم مثلا تو خونه رو میخری اجاره میدی، بعد وقتی که تو میخوای مالیات تو مثلا سالانه بدی به دولت، میای از اون چیز میگی آقا مثلا من هوم آفیس داشتم و اجاره دارم میدم خودم، من بعد اینو مثلا منیج میکردم این آپارتمان رو اینا رو، خب من چون 30% هم کاست هوم آفیسم میشه، میدونی از این اجاره که دارم میدم. میتونی از این کارا بکنیم مثلا این چیزا. بعد یه چیز دیگه این که خب اجاره خب به اون مقداره که خونه خریدن نمیره بالا دیگه، میدونی واسه همین شاید تو بتونی یه جایی که مثلا اجاره میکنی 3-4 سال تقریبا همون قیمت نگه داری حقوق اجارت تو، بعد همون موقع درآمدت هم خب داره بیشتر میشه و پولات هم داری سرمایه گذاری میکنی بیشتر میشه، یعنی میشه اون کار کنی. یعنی من میگم کسایی که تو پوزیشن تو هستن بهشون میگم که یه چیزی بخرین. حالا این میتونه یه آپارتمان کوچیک باشه تو میسیساگا یا بری، یا مثلا الان تو میتونی آپارتمان تو حرف بزنم برم در پنجره. برو میتونی آپارتمان مثلا تو بری یا میسیساگا یا اطراف تورنتو بگیری مثلا با 500-600 تا. خب یا اونا یه 5 سال 6 سال نگه میداری، اجاره میدی نگه میداری. آره خب خودت هم باید اجاره بکنی و این یه مقدار چیز داره، ولی بعد میتونی تو اون خونه رو بعد از 5 سال بفروشی و اون پول رو بگیری، حالا بری یه جایی که مثلا میخوای که خودت زندگی کنی بری توش. اون کارو میتونی. تو خودت ولی الان به عنوان یک کسی که تو این بیزنس هستی به غیر خونه خودت پورتفولیو تور هم چند تا دیگه داری یا نه؟ آره منم مثلا یه سری مقدار خونه با پارتنرام و اینا داریم که مثلا اونا رو اون در واقع من بیزینس اصلیم اونه که مثلا پورتفولیو رو بزرگ بکنیم و اجاره بدیم و کش فلو درست بکنیم و ریفایننس بکنیم و از این کارا. بعد این چه جوریه مثلا با پارتنراتون؟ مثلا اگه یه نفر هم پول داشته باشه میتونه بیاد مثلا بگه آقا منم پول میخوام بدم بیام مثلا تو بازی؟ آره ببین مثلا ما کاری که میکنیم مثلا میایم خونه ها رو با کورپوریشن میخریم، خب بعد کورپوریشن شیرهولدر داره، بعد هر کی به مقدار پولی که داره مثلا 30 تا شیر مثلا به اون طرف میدیم. بعد دیگه بیزینس پلان داریم، مثلا میگیم آقا مثلا ما این خونه رو، مثلا این خونه آخری که داریم ما کار میکنیم یه خونه 4 طبقه هست، 4 تا یونیت، 3 تا هم اینوستور هستیم و اینو میگیریم رنوویتش میکنیم. بعد از اینکه رنوویتش کردیم مقدار رنت قیمت اجاره میره بالا، بعد ما اینو به بانک نشون میدیم، میگیم نگاه کن مثلا ما این خونه رو خریدیم انقدر، مثلا چه انقدر هم کاست خرج رنوویشنمون و ایناست، اجاره هم انقدر بردیم بالا. بعد بانک میاد میگه اوکی من اینو به تو، بعد میگیم این ولان جدید والویشن خونه انقدر خواهد بود، مثلا ما 500-600 تا میکشیم روش، میگیم بر اساس این کاری که کردیم انقدره، بیا به ما یه لون دیگه بده. بعد بهش میگن ریفایننس که اینو ریفایننس میکنه بانک و مثلا نصف اون اینیشال کپیتالی که داشتیم یا از این موقع بیشتر میاد برمیگرده به خودمون. اون خونه هم داره خودش به عنوان یه بیزینس آپریت میکنه، چون دیگه مثلا 4 تا اجاره داره میده و اینا. مثلا این کار هم مثلا خیلی هم میکنن که مثلا با یه گروهی اینوستر میان اینوست میگم من خودم خونه اولی که خریدم با همکلاسیم بود. اون موقع میشد با 5% خرید مثلا خونه رو، ما اون موقع مثلا 20 تا 25 تا فقط بعد میذاشتیم نفری گذاشتیم و مثلا خریدیم و شروع کردیم اون کارو. الان باید با 20% بذاری.
الان اگر بخوای واسه اینوستمنت باشه مینیمم 20% داره، ولی اگه بخوای خودت باشی میتونی هم با 5% بری توش، بخوای توش بری. بعد همه اینا توی تورنتو یا آنتاریو یا تو آنتاریوست، تو تورنتو هست، تو همیلتون هست، تو سن کاترین هست. این سه تا شهر ما فعلا داریم کار خوبه، می‌کنیم. وضعیت بد نیست. نصفش قرض به بانکه، یعنی ولی همیشه همینطوره. یعنی آره. اینجا اصلا مگه کسی خونه‌ش رو پیاف کرده مثلا؟ نه دیگه این در واقع یه روش پولدار شدن خیلی خیلی آرومه، میدونی؟ یعنی تو مثلا هی زحمت میکشی و هی این کارا رو میکنی و اجاره میدی و با مستاجر دیل میکنی و میبریش، هم پول نمیده بعد بری دنبال اون و بعد ترنوور مستاجر بعد بری باز دوره درستش بکنی و کش فلو مثلا اون قدری هم دستت نمیاد. مثلا شاید آخرش ماهی مثلا دستت بیاد $200-300 اگه خیلی خوب باشه. حالا ما اونایی که قدیمی تریه خب بیشتره، مثلا ماهی $1000 دستمون میاد، ولی اون $1000 باز دوباره برمیگرده میره تو خود بیزینس، چون بالاخره کاست خونه چیز بکنی. ولی این مثلا طولانی مدت بعد از 10 سال اگه بتونی مثلا تعداد خونه ها رو آروم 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 مثلا هر 1 سال 2 سال بتونی یه پروژه بگیری و بری جلو اینا، خب بعد از 10 سال یه مقدار خوبی هست که مثلا میشه یه حسابی روش کرد. ولی خب خیلی پروسس آرومیه و دیگه حالا فعلا توش هستیم ببینیم چی میشه دیگه. ولی با توجه به تو به قول خودت این خریده هم که کردی یکم قدیم تر کردی، یعنی بیشترش قبل کووید بوده ها؟ بیشترش قبل، این آخرین که پروژه آخری که داریم این تو زمان کووید خب بود. الان ولی بعدش پس باید خیلی سود اون قدیمی کرده باشین، چون با توجه به این قیمتا اینطوری رفت بالا. آره اونا مثلا اونایی که قبل کووید بود خب واقعا خوب بوده دیگه، چون میگم کلا همه خونه ها رفت بالا، اونا هم خب رفته بالا و ملت خوب هم بوده. دارن میخرن ها، و وقتی اوور اسکینگ پرایسی و $200,000 میزنه و هجوم اینقدر گرون شده هنوزم هجوم میارن. این ببین تو نگاه کن دیگه، مثلا خود چین، خب چین تو 10 سال اخیر، 10 شاید بیشتر 20 سال اخیر نزدیک 500 میلیون آدم از پاورتی یعنی از فقر رسیدن میدل کلاس. خب این عدد اندازه از جمعیت آمریکا، مثلا اینا آدما یهو وضعشون بد نشد، میدونی؟ و الان این همچین اتفاقی داره تو هند میفته. و خب اینا همه خب خیلی میان اینجا، بعد خیلی از این پولا هم تکس فری، یعنی اینا مالیاتی نمیدن واسش و میان اینجا خب راحت میخرن دیگه، میدونی؟ یعنی الان خیلی پولا دست هندیاست و دست چینیا، دست هنگ کنگیا، اینا مثلا خیلی پول میارن. اینا چرا اینقدر پول دارن کلا؟ چرا اینقدر همه هندیا و نمیدونم چینیا و به قول تو هنگ کنگیا همه ماشینای خفن و همه 3-4-5 تا خونه و اینا پولا از کجاست؟ والا اون ماشین داشتن که چینی ها مدل ایرانی خیلی دوست دارن ماشین خوب داشته باشن، یعنی خیلی اون واسهشون مهمه همه ماشینا خوب دارن، ولی کلا به خاطر همین سیستم وضعیت چیزی که باید به آمریکا تشکر بکنی که تمام شرکت ها و تمام این مانیفکتچرینگ ها رو همه رو فرستاد چین و هند و الان ویتنام، مثلا یه موج بعدی ویتنامه که تمام آدما الان روابط چین و آمریکا مثلا این چیزی شده، خیلی شرکت ها رفتن ویتنام. خب این اون کسایی که مثلا تو شرکت های کار میکنن یا اونایی که زمیناشون بوده که شده شرکت یا صاحب شرکت ها یا شرکت های کوچیک اینا رو ساپورت میکنه، خب اینا همه وضعشون خوب میشه دیگه. یهو مثلا فرض کن تو یه شهری میای چم یه رستوران داری، بعد یهو میاد بغلش مثلا چم هوندا یا اپل یه فکتوری میزنه با 2000 نفر آدم کار. میبینی اون شهر اصلا یهو چیز میشه. یه سریالی هست مال همین داستان استارتاپ ها و تک کمپانی و اینا، اسمش سیلیکون ولی. بعد یه جاش هست که میرن با مانیفکتچرر صحبت میکنن که با یه قیمت خیلی پایینتری بتونن مثلا این باکس های سروری که مثلا میخوان درست کنن با قیمت پایینتر بسازن. بعد مانیفکتچرر بهش میگه دیگه این چین اون چین قدیم نیست، this is a new China. بعد اونم اینجوریه که اگه فکر میکنی اینجا this is a new China but there is no new Vietnam, there is only Vietnam. دیلمون رو میبریم اونجا اگه بخوای این کارو بکنی. دنیای خیلی عجیب غریب و باحالی شده. ولی واقعا الان مهاجرت میگم خیلی سخت شده از این لحاظ قیمتی، مخصوصا برای ما ایرانی‌ها که دلارمون از اون ور. مثلا من بعضی با خودم فکر میکنم که مثلا من دوستای قدیمی من که مثلا خیلی سال پیش اینجا اومدن با دلار 1000 تومان اومدن خونه 500-400 هزار دلاری کاندو خریدن، الان بعد از این همه سال حالا به ما که خورده دلاره شده 25,000 تومان، قیمت خونه هم از اون ور دلاریش هم اسکای راکت کرده رفته بالا. یعنی از دو طرف
اون قسمتی که باید میاد پایین رفته بالا، اون قسمتی که باید میرفته بالا رفته پایین. آره. اصلا خیلی غیر منطقی شده. نه واقعا خیلی سخت شده واسه بعد خیلی‌ها. انتظار از یارو داری چقدر پول داره؟ مثلا 2 تا هاوسهولد باشن، هر کدومشون هم $120,000 هم درن، رو هم 240,000 تا هم درن، باز نمیتونن خونه بخرن. آخه از اون 240 تا 100 تاش میشه تکس. این هم خیلی احمقانه است. 100 تاش میشه تکس، بعد بقیه‌اش هم دیگه CCP و نمیدونم اینشورنس و فلان و اینا بهش اضافه کنی یه 20 تا دیگه میره آخرش خونه میمونه چقدر. نمیخریم با این اوضاع ما به ما خونه خریدن نمیخوره. میگم یه چیز دیگه هم هست به نام پری کانستراکشن که مثلا تو میتونی قبل از اینکه اصلا خونه ساخته بشه از رو پلن خونه بخری. خب که اونم باز دوباره ولی پری خیلی کانستراکشن مگه بیشتر برای کاندوز نیست؟ چرا واسه کاندو هست، واسه خونه هم هست، واسه خونه تاون هوم اینا هم هست، ولی خیلی خیلی رقابت بالاست واسه خونه چون اونقدر زیاد نیست و مردم مثلا میرن سقف میبندن شب تا صبح. و مثلا خوندم هم که خونه نو خریدنم، یعنی معمولا خونه‌ای که توش بخوای اگه بخوای سود بکنی اینا باید یه خونه قدیمی تری بگیری که اتفاقا میری توش هم نگاه میکنی خیلی یکم دلت هم بزنه که بعد بتونی رینوویتش بکنی و رو رینوویت قیمتش یکم ببری بالاتر و بعدا مثلا یه 400-500 هزار دلار میتونی روش سود بکنی. تا اینکه بری یه خونه نو تر تمیز به عنوان نفر اول بری توش بخری، شاید خیلی وضعیت خیلی خوب باشه، آره اون کارو میتونی بکنی، ولی برای اینوستمنت خیلی اینوستمنت خوبی شاید نباشه. آره یه چیزی هست میگن برو بدترین خونه رو توی اریای خوب بگیر، مثلا سعی کن اون خونت بدترین خونه باشه تو کوچه. اون اینوستمنت خوبیه. ولی اگه بری یه خونه بگیری که خونه بهترین باشه تو کوچه، اون اینوستمنت خوبی نیست. میدونی چون بالاخره چون واقعا رنوویشن و اینا هم دردسر داره با تریدای چیز دیل کردن و بعدم قیمت الان چوب رفته بالا، مس رفته بالا، آهن رفته بالا، سیمان همه چی یهو میره بالا. بعد این کار سختیه، ولی اگه بتونی واقعا آدم خوب خودش انجام بده، حتی اگرم بعضیا هستن خیلی هندیمن هم هستن و خودشون هم مثلا نصف کاراش انجام میدن، واقعا اکثرا آدمایی که من دیدم و خوب تو رنوویشن بودن و اینا یه ذره مثلا تنبه کار دادن اینا خوب تونستن سود بکنن و پول در بیارن و از این کار. یعنی اون هم دیگه میشه. کدوم مارکت ها تو تورنتو یا تو کانادا به نظرت مارکت های جذابیه؟ ببین الان یک مارکتی تو کانادا که خیلی خیلی undervalued هست و احتمال اینه که بیشترین رشد رو بکنه تو 5 سال آینده، مارکت کلگری هست. کلگری هم خود ببین اگه بخوام اونجوری حساب بکنی که احتمالاً مثلا توی سیستان و بلوچستان یه گوشه یه جای خوبی مارکتش خوبه دیگه. آره ولی به قول تو فقط اینا برای اینوستمنت میشه. آره بعد به عنوان اینوستمنت نگاه بکنی. ببین کاری که آخه دیدی تو تورنتو میکنن 6 ماهشو اینجا 6 ماهشو یه جا دیگه، یعنی احتمالاً مثلا یه سری یه خونه اینجا خریدن یه خونه فلوریدا خریدن، خنده داریش هم اینه که خونه فلوریدا از خونه کانادایی ارزون تره. آره و 6 ماه سال این ورن 6 ماه سال هم اون ورن، حالا ایر بی ام بی میکنن دیگه، کاری که دوستای خودمون هم دارن میکنن دیگه، مخصوصا اون کسایی که ریموت دارن کار میکنن ترجیح میدن که تو دوره یه ایلاق اشلاقی هست دیگه. یعنی واقعا تو کانادا موندن تو تمام سال واقعا بیفایده است. خیلی موقع زمستون واقعا موقع دیپرسینگه، یعنی ساعت 4 بعد از ظهر تاریک میشه، بعد سرد نمیتونی بری ولی خب اون آدمایی هم که مثلا خونه فلوریدا دارن و اینجا واقعا هم اکثر جامعه نیستن، یه سری تعداد خیلی کمی، یه درصد کمی از آره جامعه. دیگه فلوریداییان که درصدشون کمه از کل دنیا. عجب. تو دی تو دیتون وقت چیه؟ یعنی صبح که خواب پا میشی هر روز داری دیل نگاه میکنین چیکار میکنین؟ آره ببین مثلا من صبح که بیدار میشم یه سری خب کلاینت دارم که اونا رو بعد مثلا سرویس بدم و مثلا ازشون باشون رابطه هم مثلا دنبال خونه هست، یا میخواد خونه‌شو بفروشه یا میخواد خونه‌شو اجاره بده یا این چیزا، مثلا 1-2 ساعت اول روز معمولا اون کارا رو میکنم. بعد تو بیزینس ما خب خیلی فوکست مثلا 30% واقعا بذاری رو مارکتینگ، که مثلا حالا کانتنت درست بکنی، نیوزلتر درست بکنی، از این کارا. خب یه ذره فوکس من رو اونم هست و دیگه بقیه‌اش هم الان که مثلا خب ما مشغول کار کانستراکشن هستیم، خب خیلی بیشترش هم باز دوباره مثلا بقیه روزم هم میره اونجا منیج کردن تریدا و ببینم وضعیت چجوریه و کوردینیت کردن و به این زنگ بزنی اونو چیز کنی، اون ساپلایر رو بری ببینی، اون کارو بکنی و از این کارا. یعنی در واقع این 3 تا چیزو من دارم مثلا با هم
میبرم جلو دیگه در روز که بتونی انجام بدی اینا. ولی خب بعضی روزا هم که دیگه خسته‌ت هیچ کاری نمی‌کنی. آره ولی اونم حال میده، یعنی یه اسکیجول فیکس نداشته باشی اتفاقا یکم استراحت میکنی، هر موقع حال داشتی با انرژی بیشتری روش کار میکنی. آره دیگه یه مقدار خوبی‌ها رو داره این کار. ولی خب مثلا من واقعا خیلی ویکندها هم کار میکنم، یعنی شنبه‌ها، یک شنبه‌ها اینا آدم کار میکنه. ولی میگم همین مثلا بعضی روزا هم آدم آف میگیره واسه خودش، میره مثلا خارج از شهر، از این کارا میتونی بکنی دیگه، چون اکثر کارا هم با تلفن و ایناست دیگه کارای ما. اگر مثلا چیز باشه مثلا میشه با تلفن انجام داد. ولی آره کلا معمولا این کارا رو میکنم دیگه در طول روز. اینجوریه برنامه. میونت با تک چطوره؟ خوبه اتفاقا، من خیلی تک دوست دارم. خودم خیلی تک سوی اونجوری نیستم، خیلی بیشتر دوست دارم باشم و اینا. ولی خب من خیلی واقعا این اینویشن های جدید و من مثلا تو استاک مارکت اکثر اینوستمنت هم رو این دیسراپتیو اینویشن ها و این چیزای تکه. اینو چی داری استاک چی داری؟ چرا گرفتی؟ ببین یه کسی هست، یه خانومی هست به نام کتی وود. این به نام یه شرکتی داره به نام آرک اینوستمنت و این خیلی خیلی زن جالبیه. فکر کنم 400-500 میلیون دلار هم چیزشه، نت ورثشه. و این مثلا من اینو دنبال میکنم. این همون جریان ETFی که گفتم، این میاد مثلا میاد 15 تا 20 تا شرکت رو که خودش یه عالمه انالیست داره و ریسرچ داره، اینا میشینه اینا رو ریسرچ میکنه، بعد میاد مثلا 20 تا شرکت رو میذاره توی در واقع توی بسکتی که اینا همه میتونی تو مثلا هر کدوم از اینا رو بخری. من مثلا سه تا ETF داره، یکی ARK K که راجع به دیسراپتیو اینویشنه که مثلا تسلا هست توش، توییتر هست، سکوئر هست، یکی دیگه هست آرک توییتر که تکون نمیخوره استاک. آره توییتر تکون نمیخوره. یکی دیگه هست آرک جی که جنوم، راجع به ژنتیک و این مدیکال اینداستری هم چون خیلی داره سریع میره جلو. یکی دیگه هم آرک اف که مال فینترک و سیستمای پیمنت، سیستمای پولی، اون هم باز دوباره خیلی داره اینویشن میشه. من در اون حد. ولی تو تک ریال استیت و اینا چیزی رو حالا استاکی نه ولی کلا چیزی رو فالو می‌کنی، مثلا اتفاق خاصی تو دنیا؟ چون تو ریال استیت مثلا اون مدل اوپن دور هست توی امریکا که خیلی باحاله. اوپن دور کانسپتش فکر کنم 4-5 سال پیش ترکوند، یعنی از نظر اینکه وقتی ایده رو داد، نمیدونم الان کمپانی چجوری داره کار میکنه ولی یادم چند سری ریس کردن. سیستم اوپن دور اینطوری بود برای کسایی که میخوان خونه‌شون خیلی سریع بفروشن، میرن تو سایت، همونجا اطلاعات لوکیشن و اینا رو میدن، خود سایت دیگه آمار منطقه و همه رو داره، همونجا یه قیمت رو بهشون آفر میکنن. احتمالاً قیمت منطقیه ولی خب احتمالاً قیمتی هست که احتمالاً کمتر خواهد بود اگر میافتادی فول تایم دنبالش که بفروشی. ولی برای کسی که عجله داره است و بعد اینا شروع میکنن اونها رو تون خریدن، یعنی به جای که یارو وایس تا خریدار پیدا بشه، این کمپانی خونه رو میخره، اینا دیگه اون وقت ریلکسن، هر موقع خریدار پیدا شد میفروشن. مثلا یه پورتفولیو خیلی گنده از خونه‌ها دارن. نمیدونم الان آمار اون کمپانی چجوری شده. دوست خودم شایان ریچت رو زده که اونام ریس کردن، اونم ردپینو داشت اینجا توی تورنتو و بعدش رفت امریکا، الان اونم دلاس زندگی میکنه. و ریچت هم آره ریچت اون یه اپلیکیشنه برای ریل استیت ایجنت ها، یعنی یه جنبه ریلیشنشیپ منیجمنت داره با مثلا با خریدار و فروشنده. آره که یه اپلیکیشن میده به ریل استیت ایجنت ها که بتونن با مشتریاشون در تماس باشن. ریمایندر داره، فون کال ها رو مثلا مرتب میکنه، اگه بخوای مثلا نمیدونم مثلا تولد تبریک بگی، یه رابطه رو درست میکنه، نمیدونم تمام کانورسیشن ها یه جاست. آره یه کلاینت منیجمنت توره که خیلی یه مقداری هم عقب افتاده از کلا دنیای ریل استیت، خیلی عقب افتاده. یعنی عقب افتاده نه که کسی سمتش نرفته، سخته. یعنی هر کاری میری بکنی که مثلا اینو یه آپگریدی بکنی، حالا نمیدونم دیواری میخوره. آره حالا نمیدونم به واسطه اینه که هنوز آدمای جنس قدیمی ان که هنوز تو این دنیا و جوون و میدنیال و اینا نیستن، به خاطر اینکه واقعا پروسس فیزیکالیه، واقعا باید بری بیای ببینی. ولی اتفاق خیلی زیادی تو ریل استیت داره میفته، ولی خب سخت هم هست، یعنی انقدر دارن سعی میکنن توش اینوویت بکنن و هی تکون نمیخوره، ولی خب اتفاق خیلی خوبی هم داره میفته. یعنی مثلا الان تازه خب مثلا زیلو رو داریم، زیلو خیلی ترکون. آره. زیلو ترکون. آره کلا خیلی‌ها دارن دیسراپت میکنن ریل استیت اینداستری رو، چون خیلی ریل استیت
همین که میگی این افیشنت دیگه. تو مثلا میگم مثلا یه پروسس خونه خریدن، خب تو با 2 تا ایجنت دیل میکنی، با 2 تا وکیل دیل میکنی، با 2 تا بانک مختلف دیل میکنی، یا حالا یه بانک دیل میکنی و با 2 تا کلاینت. خب خرید و فروش الان این خودش شد 2 4 5 7 نفر آدم. یه ترانزکشن کوچیک که مثلا حالا کوچیک که نیست، یه ترانزکشن این مثلا تازه دیگه مورگیج لندر رو نمیدونم مورگیج بروکر رو اینا بمونن. آره حالا اونم مثلا بگیم یه نفر واسه خریدار که مثلا بانک و اینا، و اینا انقدر هی به هم بعد این بده اون بعد به اون بده، بعد بری تازه تو وقتی که خونه همه چیز درست شده اینا، بعد میری پلو وکیل بعد اینو ببره تایتل شهر که مثلا یه چیز آفیشالیه که مثلا دیگه این خونه به نام من شد، مثلا سند خونه شد به نام من. اینو تو همینجوری نمیتونی چیز بکنی، باید با وکیل این کارو انجام بدی. این حالا فعلا کاناداست، هم آمریکا هم تقریبا شبیه اینه. و یه دلیل دیگه، یه چیز دیگه هم این که خیلی خیلی ریال استیت لوکاله. میدونی مثلا 4 تا کوچه تو تورنتو کلا مارکت داینامیکش فرق میکنه مثلا با شمال شرق تورنتو. میدونی مثلا الان زیلو و اینا خب خیلی الگوریتم دارم که مثلا میگه آقا این خونه اینقدر قیمتش، ولی این خب نمیدونه که سیستم چجوریه، مارکت اون لحظه چجوریه و این منطقه مثلا چه مثلا یکی یه شرکتی گفته که من میام اینجا مثلا میام شرکت میزنم یهو مثلا قیمتا مثلا میره بالا، میدونی اتوبان رد میشه. آره مثلا میدونی مثلا این چیزا رو داره. بعد یه چیز دیگه این که خیلی هم نگوشیشن توش هست در آینده، ولی همه این کارا رو AI میکنه، حتی AI هم با هم کامیونیکیت میکنن، میدونی با توجه به دیتایی هم که از اونجا دارن و میدونن فردا چه اتفاقی قرار بیفته، میدونن چند سال دیگه رشدش چجوریه. همین اتفاقات بعدا میتونه بیفته. ببینم الان مثلا یه هاوس سیگما سایت خوبیه برای نگاه کردن. آره هاوس سیگما فقط خب تورنتو خیلی خوبه، اطراف تورنتو خیلی دیتا زیادی نداره، ولی آره خیلی هاوس سیگما رو استفاده میکنن مثلا آدمای معمولی. خیلی وبسایت خوبیه به نظر من، حداقل دیتاهاش تا یه حدی خوبه، کامل نیست باز دوباره، مثلا خیلی دیتا رو میس میکنه، ولی تا حدی که مثلا بهت بگه که تو مثلا یه حرف، چون مثلا میدونیم یه مشکل بزرگ ریال استیت و ایجنت بودن و این داستانا، چون من خودم مثلا خیلی قبل از اینکه چیز بشم خیلی با ایجنت هم فاز نمیگرفتم، چون یه سری کاراکترهای خاصی ان میدونی، ولی هیچ وقت دلت نیست که یارو واقعا خوبی تو میخواد. دقیقاً چون میتونه خیلی اینفورمیشن ها رو ایجنت نگه داره نگه بهت، میدونی. حالا این هاوس سیگما کاری که کرده تا یه حدی تونسته مثلا کانسیومر رو یه مقدار مثلا میگه اوکی منم مثلا میدونم این خونه مثلا اینقدر رفته. مگه هاوس سیگما دیتاشو از MLS نمیگیره؟ چرا دیتاشو از MLS میگیره، ولی خب مثلا خب چرا از MLS استفاده نکنیم؟ چون یوزر اکسپریانس هاوس سیگما بهتره. خب MLS که آدمای معمولی نمیتونن استفاده کنن. ریلتور.ca چی؟ ریلتور.ca فقط اون اکتیو لیستینگ ها رو نشون میده، یعنی اون لیستینگ هایی که واقعا الان هست، مگر نه هاوس سیگما مثلا میگه این چقدر فروخته شده. اینه که مثلا سیستم های ریال استیت کانادا خیلی قدیمیه، یعنی این بری تو اینترفیس MLS که مثلا ماها استفاده میکنیم اون بک سیستمش انقدر قدیمی و سیستمش چیزه که اصلا آدم واقعا میگه واو مثلا این کی اینو ساخته اینجوری. واقعا بعد تک مثلا اونایی که تک سوی هستن ردفین همین کارو کردیم دیگه، ما تقریبا یه یوزر اینترفیس خیلی بهتر رو خواستیم روی این لیر اف دیتایی که توی چیز بود اضافه بکنیم، ولی خب به قول تو مارکت خیلی پیچیده تر از اون چیزی بود که فکرشو میکردیم. آره خیلی مارکت پیچیده. یه بخش اون کسایی هم که اونجا هستن تصمیم مثلا اوریو یا ریکو یا کریا اینا مثلا اسوسییشن های مال ریال استیت آنتریو یا کانادا یا حتی ترپ، اینا نمیخوان دیگه، نمیخوان خیلی دیسراپت بشه چون کاراشون از دست میدن. ایجنت هم همینطور، میدونی ایجنت هم مثلا اگر چیز بشه خب خیلی همه ای آی و اینا داستان بشه، ولی من فکر میکنم مثلا این بلاک چین و اینا یه مقدار این دیسراپت میکنه سیستم و این سیستم لیگال تندر و این داستانا، شاید دیگه وکیلا رو بذاره کنار. ما یه آیدیایی داشتیم اتفاقا، ما قبل از اینکه این ترایب رو شروع بکنیم اون موقعی هم که مثلا بحث کریپتو اینا خیلی داغ بود و بعد این بحث نان فانجبل توکن و حالا NFT اینا که الان اومده و اینا، ولی خب قبلش اگه یاد باشه یه سری نمیدونم کریپتو پانک بود که اتفاق آره اون کیتی نم چی بود، کریپتو پانک رو اتفاقا انویدیا $150,000 خریدتش، ولی
همون کیتی و اینا، ما اتفاقا یه ایده به ذهنمون رسید که هنوز فکر میکنم خیلی ایده جالبیه، که ما بیایم خونه ها رو، یعنی همین مارکت ریال استیتی که داره تو دنیای واقعی انجام میشه رو بتونیم آن تاپ گوگل مپ بسازیم. چون گوگل مپ هم یه API خیلی خفنی داره که تو میتونی گیم درست کنی روش، یعنی تو میتونی دنیای واقعی رو به صورت گیم درست کنی، از API گوگل مپ استفاده کنی، مثلا تو همین منطقه ولی مثلا اینجا کاخ درست کنی، ولی همین وزی استریت و مثلا اینطوری و ایناست. منتهای مراتب مثلا ما اینجوری بودیم که تو مثلا شروع کنی تورنتو رو ببری مثلا بذاری برای فروش، بعد فرست کام فرست سرو، هر کی اولین خونه رو خرید بعد شروع میشه یواش یواش همه تورنتو رو میخرن. یک دنیای مجازی ریال استیت هم در کنار این دنیای واقعی داره اجرا میشه که با همون قیمتا داره فروشا کم میشه. یعنی مثلا حالا شاید مثلا با یک سری قیمتا حالا منطقی تر اینا، ولی مثلا تو همین خونه رو، همین آپارتمان رو مثلا اینجا رو نقشه رو تو حالا میتونی بخری و بعد میتونی بفروشی و بعد بر اساس ریل دیتایی که داره دنیای واقعی اتفاق میفته تو هم با قیمتا بازی کنی. یعنی ما می‌خواستیم همین دنیای واقعی مجازی داره میفته، آره، ترید رو روی گوگل مپ، چون همین الان تو میری خونه می‌خری رو گوگل مپ داری نگاه می‌کنی خونه رو اینا رو دیگه. آره همه چیز رو گوگل مثلا اونجا تو ببینی خونه 4 خوابه است، این مثلا من انقدر میفروشمش یا من اینو میذارمش برای فروش. و همین مارکت مطمئنم هم که میاد، چون خیلی از این بازی‌ها یا گیم‌ها هست الان، یعنی مثلا سر کشور هست، سر شهر هست، سر کارت بازی و نمیدونم ماشین و نمیدونم اسم فوتبالیستا و نمیدونم هر چیزی که بتونی اون حالت یونیک داره و فقط خودشو میتونی داشته باشی و اضافه بکنی، اونو میتونی درست بکنی. و ما داشتیم به این فکر میکردیم و من که هنوز فکر میکنم خیلی ایده باحالیه. مطمئنم که ساخته خواهد شد. خیلی ایده عجیب غریبی نیست، میگم در کنارش مثلا با خیلی از المنت های دیگه این کارو کردن. ولی خونه جالبیش اینه که اصلا شاید بازی ریل استیت هم یاد میگیری، بعد واقعی هم هست، بعد دیتات با جذابیتش اینه که ریل دیتا داره کار میکنه. آره این جالبه. این جالبه. حالا یه چیز دیگه هم که مثلا میگن شاید بشه تو ریل استیت، همین توکنایزیشن ریل استیت. مثلا بیای هر خونه رو بذاری توی یه بلاک چین، بعد بگی من مثلا 3% رو میخرم، میدونی، بعد دیگه این با مارکت هم این پولتو میره جلو دیگه. تو مثلا 3 تا توکن رو مثلا از این خونه مثلا 11 ولسلی میگیری، مثلا یونیت 16 اور whatever، بعد دیگه این مارکت که بالا پایین بشه تو این توکنات هم ولیوش بالا پایین میشه. یعنی در واقع میتونی سرمایه گذاری بکنی تو واسه خونه، ولی حتما هم نباید بری مثلا 1,500,000 بدی. آره. اونم مثلا میگن داره، چون کلا مثلا اینکه توکنایزیشن مثلا اینکه همه چیزو میخوان بکنن توکنایزیشن دیگه. میک سنس میکنه دیگه. حالا توی یه پادکست دیگه باید یه مقدار راجع به این صحبت بکنیم، چون الان اینا خیلی شبیه فده و نمیدونم شبیه ایده های ولی از همینجا همه چی همینجوری شروع میشه. از اول همیشه یکم با یکم غیر جدی شروع میشه، بعد یکم جو داره اولش، بعد یه راشی داره و بعد یواش یواش اپلیکیشن ها و یوتیلیتی هایی که واقعا به درد میخوره جای خودشون رو پیدا میکنن. دقیقاً. نه دقیقاً این یه کسی همین نوال قبلش داشتیم صحبت میکردیم، میگه software is gonna eat the world. آره software is already eating the world. میدونی؟ آره واقعا میخوره. یعنی جمله اندرسن هوروویتسه. اندرسن هوروویتس کسیه که نتسکیپ رو فاوند کرد و بعدش هم که الان اصلا یکی از بزرگترین A16Z یکی از بزرگترین اینوستمنت فرم های دنیا رو دارن. و نتسکیپ همون که براوزر بود. سابسکرایب بکن. آره اولین جزء اولین براوزرایی بود که اینترنت رو اولین براوزر تکنیکال موزاییک بود، بعدش موزاییک و بعدش هم که نتسکیپ بود که یه مقدار کانسیومر فرندلی تر و اینا بود. و واقعا هم software is eating the world. تو مثلا نمیدونم، حالا مثلا تو نوکیا رو نگاه کن، مثلا تو واقعا اپل به عنوان یه شرکت سافتور تونست اونو بکشه یا حتی نمیدونم مثلا الان این AI دی رو نمیدونم دیدی که مال تسلا اعلام کرد که ما داریم هیومنوید درست میکنیم. اونم اینجوری بود که ما الان به واسطه این که داریم این ماشینا رو میسازیم، این ماشینا در حقیقت رباتای رو چرخن، میدونی، و ما الان این دیتایی که داریم از محیط اطراف جمع میکنیم و داریم آنالیز میکنیم و اینا باهاش میتونیم کارهای دیگه بکنیم. و باز تو اگه نگاه بکنی فرق بزرگ تسلا با مثلا با مرسدس بنز و نمیدونم بی ام دبلیو و فورد و اینا اینه که اونا ممکن تو هاردور اینا خیلی قوی باشن ولی ایونچولی سافتور بازی رو میبره. دقیقاً تسلا در واقع یه سافتور کمپانی خیلی قویه. آره. الان تو نگاه کن مثلا 10 تا شرکت بزرگ دنیا از نظر والویشن اکثرا مثلا 7 تاش اینا سافتوره. اپل، گوگل، فیسبوک، علی بابا، آمازون، اینا همه سافتورن.
مثلا 15 سال 20 سال پیش اینا همه مثلا اویل کمپانی بود و کار ماشین بود و اینا. خیلی جالبه، خیلی هم جذابه. یعنی بعضی موقع فکر می‌کنی به جذابه. شکل انجینیرینگی که بهش نگاه می‌کنی واقعا یه سری مشکلاییه که میک سنس می‌کنه با این روش حل کردنش. آره نه خیلی خیلی جذابه و این همینجوری حالا ای آی و اینا و بلاک چین و اینا بره جلو همینجوری بیشتر و بیشتر هم میشه و همه چیزو هنوز ما هنوز تکنولوژی هنوز دارن فعلا بلاک چین اپتیمایز میکنن، مثلا ایتریوم 2 مثلا اینا همچنان داری فعلا هنوز زیر ساخته. آره میدونی هنوز زیر ساخته و خیلی هم ممکنه یه ذره مقاومت بکنن، نمیخوان این اول نمیتونن. اینترنت مثلا مگه دات کام بوم نبود که، ولی آمازون همه به شکل فد اومدن و یه چیزی ساختن و بعدش هم سر تا تعقیب توی خورد فیل شدن، ولی آمازون بازی رو دید زیر ساخت و دید قفلی شروع کرد تا الان هم زنده است. دقیقاً همین نتفلیکس ببین چند تا شرکت دیگر رو بانکراپت کرد، بلاکباستر رو خوابون سینما رو هم داره یه جوری میخوابونه. کسی دیگه حوصله نداره بره سینما. میتونی البته خب یه سری آرگومنت هم مثلا هست دیگه. مثلا من الان که مثلا داشتم یه پادکست دیگه گوش میکردم مثلا راجع به همین داستان نتفلیکس و اینا، خب یه مقداری فیلم درست درمون نداریم. فیلم‌ها هم دیگه شده فیلمایی که تو قرار مثلا خیلی خیلی کانسیومری شده، خیلی مصرفی شده، میدونی، یعنی دیگه واقعا بشینی یه فیلمی و مثلا به خاطر اون هنر فیلم سازیش نگاه بکنی دیگه نیست. گرچه من نمیدونم مال کی رو داشتم نگاه میکردم، خداوندا که داشت تو این راجع میگه. اتفاقا یه پادکست بود مال جوروگن بود، یه نفری بود که فیلم ایلین رو ساخته بود و اینا. اتفاقا مال پادکستش هم خیلی ریسنت بود و اینا. داشتن راجع به همین موضوع صحبت میکردن که داشتن سوال میکردن که آقا به نظرتون جایی برای سینما همچنان در آینده هست؟ و داشتن به احساس میکردن که یواش یواش این جنبه فیلم دیدن و اینترتینمنت و اینا میره روی استریمینگ، تو خونه هر کی تایم خودشونه بخواد نگاه بکنه، ولی هنوز مثلا جایی هست برای کسایی مثل جیمز کامرون که مثلا بخوان با تکنولوژی بازی کنن و بیان مثلا آواتار رو بسازن. چون دیگه تو نمیتونی آواتار رو بیای بسازی برای مثلا نتفلیکس، اون صدا و اون چیزا همه چیز. اتفاقا حالا یه آرگومنت هم این بود که آیا سینما دارن کشته میشن، ولی خب یه آرگومنت هم از اون ور اینجوری بود که اتفاقا شاید جا باز بشه برای فیلمای یعنی قشنگ مشتی، یعنی قشنگ کسی که واقعا میخواد فیلم بسازه هنوز جاش توی سینما. آره نه و همین مثلا نتفلیکس یه چیز دیگه که خیلی چیز کرده هم، یا مثلا پادکست که مردم دوست دارن مثلا لانگ تعداد طولانی بشینن کرکترها رو دیولپ بکنن. مثلا این تیوی شوهایی که تو نتفلیکس میاد خیلی مردم میبینن. خب کیفیت استریمینگ و سریال به فیلم رسیده. تو گیم آف ترونز رو نگاه کن، 8 تا سیزن، هر کدومش یه فیلمه واسه خودش. همین رو میگم، یعنی یه فیلم مثلا تو 8 تا سیزن که مثلا حالا بگیر مثلا هر کدومش هم 10 اپیزود 80 تا اپیزود هر کدوم بگیر مثلا یه ساعت که بیشتر از یه ساعت هم بود، یارو 80 100 ساعت یارو فیلم ساخته. میدونی خیلیه. و واقعا فکر کنم از نظر مقدار تعداد آدمی که دیدن شاید از خیلی چیزای دیگه بیشتر بوده. میدونی این فیلمای دیگه واسه همین یه ذره آدما رو هم چیز میکنه دیگه، یهو رفتارهای آدما هم عوض میشه، یهو مثلا یه سری چیزای دیگه علاقه من میشم، میدونی. خیلی جالبه، خیلی دنیای جالبیه. آره خیلی منم خیلی بهش اصلا میگم یکی از خوبیای تک این بود که لزوما این نیست که تو تکی، یکی تو ریل استیت، یکی تو با تک تو به همه چی ربط پیدا میکنی، به صنعت سینما، به صنعت ریل استیت. اصلا یعنی باید بکنه. یعنی من خودم اون دیفرنشییت کاراکتر رو ندارم که آیا مثلا من تو اینداستری، اینا من خیلی برام اینداستری مهم نیست، دنبال پرابلمی که ببینی با این سولوشن‌های جذاب چجوری میشه حلش. دقیقاً آره نه درستش هم همینه دیگه. بعد رفت جلو و چیز کرد، ولی خیلی جالبه سیستم. بوتن دمت گرم، خیلی حال کردم. امیدوارم که یه خونه برای ما پیدا بکنیم ایشالله. و بعد خونه هم بفروشیم یه خونه دیگه بخریم. دمت گرم بوتن. مرسی.